سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتری و اگه دارید من رو میبینید قطعا از علاقه‌مندان به شعر هستید، پس بهتون پیشنهاد میکنم غزلی که امروز قرار تفسیر کنیم رو اصلا از دست ندید، چون فوق العاده است. غزل 20 دیوان حافظ. خب همونطور که عرض کردم پیشنهادم اینه که به هیچ عنوان تفسیر این غزل رو تا انتهای غزل از دست ندید، به خاطر اینکه یکی از زیباترین، نغزترین و صد البته بحث برانگیزترین غزل‌های دیوان حافظ هست که عرض میکنم خدمتتون. چرا؟ این غزل انقدر محل مناقشه است که اون دسته از عزیزان که یه مقدار متعصبانه میخوان حافظ رو مصادره بکنن به نفع شریعت و مذهب و از این قبیل مسائل و این جور قید و بندها، یک شیطنتی هم کردن و یکی از حروف یکی از کلمات این غزل رو هم تغییر دادن که امروز برمیگردونمش به اصلش و اصل و اساس غزل رو تعبیر و تفسیر میکنم خدمتتون و دلیلش رو هم عرض میکنم. چرا؟ بارها و بارها توی 18-19 غزل قبلی، الان غزل 20 هستیم، 19 غزل قبلی که تفسیر کردم که لینک پلیلیستش رو این بالا میذارم، حتما برید ببینید که با حافظ آشنا بشید. تو تمام اونها تاکید کردم که حافظ مکتب زندگی شخصی خودش رو داره که رندیست، مکتبی که در اون او خودش رو در هیچ قید و بندی نمیدونه، خودش رو اسیر هیچ شریعت و مذهب و هنجار و ناهنجار دیگری نمیدونه. او حافظانه و رندانه زندگی میکنه و دو تا گناه مهم در مکتبش تبیین کرده برامون. یک، ریاکاری و دورویی، ظاهر فریبی و عوام فریبیه. دو، آزار رسوندن به بقیه. و معتقد اگر این دوتا در جهان بینی شما نباشد و غیر از این عمل بکنید صالحید. و مکتب او به همین دلیل باعث میشه که او فرصتی که برای زندگی در این جهان داره رو غنیمت بشماره و لذت جویی میکنه. او شراب مینوشه. هر چقدر دلتون نخواد که این رو باور بکنید، هر چقدر علاقه به این نداشته باشید که باور بکنید، هر چقدر منافعتون در این نباشه که باور بکنید که حافظ می نوشیده شراب، او شراب می نوشیده و امروز براتون شرح میده که چرا و به چه دلیل. قبلا عرض کردم خدمتتون یکی از دلایلی که همیشه حافظ با جام شراب میره و به مقابله با زاهدان و صوفیان برمیخیزه، چون معتقده که اونها ریاکار هستن و در قامت این لباس روحانیت و لباس زاهدان و لباس صوفیان در حال ریاکاری و دورویی هستن و کسب منفعت میکنن ازش و همیشه با جام شراب میره باهاشون مقابله بکنه. سلاح حافظ جام شراب هست. دلیلش رو قبلا برای شما عرض کردم. انسان برای اینکه دروغ بگه نیاز به عقل داره. شما اگر میخواید یک دروغ باورپذیر بگید به کسی، نیاز هست که به دروغی که میگید فکر بکنید، سناریویی براش بنویسید، ولی خب لو میره. بنابراین اگر شما خردتون و عقلتون هوشیار نباشه نمیتونید دروغ بگید. و حافظ به همین جهت همیشه اسیر و دربند شراب هست و با شراب میره به مقابله با زاهدان. میگه شما ریاکار هستید، شما این لباس رو تنتون میکنید برای اینکه ازش منفعت کسب بکنید، ولی من که قبلا همین خرقه تنم بوده در آوردمش و سوختمش. به دست من باشه تمام این خرقه های شما رو در میارم، یا میسوزونم یا به شراب آلودش میکنم. چون برمیگرده به همون مسئله قدیمی ما، مستی و راستی. کسی که مسته نمیتونه دروغ بگه، کسی که دروغ نمیگه ریاکاری هم نمیتونه بکنه. بنابراین میخونه حافظ هم با میخونه تمام شعرا فرق داره. یعنی شما با هیچ نگاه پیش زمینه داری نمیتونید با حافظ نگاه بکنید و مصادرهش بکنید. می او با می خیام فرق میکنه، در جاهایی میش با می مولانا فرق میکنه، با می عطار فرق میکنه. او یک میخونه برای خودش درست کرده که یک شراب‌های رنگارنگ، یک قفسه شراب رنگارنگ توش هست. هر موقع حالش جا باشه هر کدومی که دلش میخواد برمی‌داره و مینوشه. ممکنه شراب محبت الهی رو هم تو اون میخونه داشته باشه. برخوردیم بهش تو دیوان حافظ. تک و توک اشعاری داره که عارفان است. شراب انگوری داره، دختر رز داره، شراب محبت داره. او همه چیز در میخونش داره. امروز تبیین میکنم برای شما که چرا و محل مجادله این غزل دقیقاً در کجاست. بریم غزل رو بخونیم. حافظ در غزل 20 از دیوانش میگه: روزه یک سو شد و عید آمد و دلها برخاست.
میز خمخانه به جوش آمد و می باید خواست. نوبه زهد فروشان گرانجان بگذشت، وقت رندی و طرب کردن رندان پیداست. چه ملامت بود آن را که چنین باده خورد، این چه عیب است بدین بیخردی، وین چه خطاست. باده نوشی که در او روی و ریایی نبود، بهتر از زهد فروشی که در او روی و ریاست. ما نرندان ریاییم و حریفان نفاق، آن که او عالم سر است بدین حال گواست. فرض ایزد بگذاریم و به کس بد نکنیم، وانچه گویند روانیست نگوییم رواست. چه شود گر من و تو چند قدح باده خوریم، باده از خون رزان است نه از خون شماست. این چه عیب است که از آن عیب خلل خواهد بود، ور بود نیز چه شد، مردم بی عیب کجاست. بریم برگردیم تفسیرش کنیم، کلی حرف داریم. خب بریم سراغ تفسیر. من خیلی حاشیه نمیرم، غزل کوتاهه اما تفسیرش نیاز به تیزبینی و ریزبینی داره، بنابراین ممکنه زمانش طولانی بشه. من اصلا حاشیه نمیرم. در بیت 1 میگه روزه یک سو شد و عید آمد و دلها برخاست. میز خمخانه به جوش آمد و میباید خواست. روز یک سو شد یعنی روزه‌داری و عملا ماه روزه‌داری یعنی ماه رمضان تموم شد، از دور خارج شد، یک سو شد. عید آمد هم که خب قاعدتا پس از ماه رمضان عید فطر هست و داره میگه این ماه رمضان تموم شد، عید فطر اومد، دلها برخاست. این دلها برخاست، این دلها از جا بلند شدن، به جنب و جوش افتادن، به شور و اشتیاق اومدن، یعنی خوشحال از این که ماه رمضان تموم شده، یعنی استقبال میکنه از عید فطر و اینکه ماه رمضان تموم شده. چرا؟ چون در ماه رمضان میخانه ها بستند. شارعین آن زمان هم میخانه ها رو بسته نگه می داشتند. به جوش اومدن باده هم که یعنی تخمیر شدن و رسیدن باده. خمخانه هم که میخونه است دیگه، محلی که خمخانه است، خانه خمهای شرابه، بهش میگن خمخانه. میباید خواست رو میباید خواست هم خوندن، جفتش صحیحه، ولی میباید خواست قشنگتره و تعبیر زیباتر و شاعرانه تری هست، در صورتی که هر دوش رو هم بخونید، چه میباید خواست چه میباید خواست، تغییری در معنی ایجاد نمیشه. معنی بیت اینه که سرانجام بالاخره این ماه رمضان تموم شد، عید فطر شد و دلها از شور و اشتیاق و جشن و پایکوبی که بالاخره این ماه تموم شد و این میخونه ها باز میشه سرحال شدن و سرپا شدن. باده ها نیز در خمخانه ها به جوش اومدن، یعنی رسیدن. وقتی که خمخونه ها بسته بودن، میخونه ها بسته بودن و الان که باز شدن و دلها پر جنب و جوش هستن و باده ها رسیدن، خب الان باید آدم چیکار کنه؟ باید میباید خواست اون می رو. میگه دیگه تو شرایطی هستیم که لازم این می رو بنوشیم و شراب طلب بکنیم. حالا که ماه رمضان بوده بسته بوده دیگه، الان که من این نداره که دیگه ماه رمضان تموم شد که دیگه شارع این محترم دیگه میخونه ها که باز دیگه، بی خیال ماجید بذارید کارمون رو بکنیم دیگه. من نمیدونم حافظ باید از چه کلمه و چه بیانی استفاده بکنه که مصادرش نکنید و مصادرش نکنند. داره واضح با شما صحبت میکنه. اگه میگه عید فطر شده و دیگه حالا می به جوش اومده و این می رو باید خواست، دوستان عزیز در ماه رمضان که دیگه اون می عبادت الهی که همیشه برقراره، پس داره راجع به چه می صحبت میکنه؟ اون می که در ماه رمضان در چشم بقیه عیان نمیشه خوردش چیه؟ مگه شراب انگوری نیست؟ مگه اون میخونه بسته نبوده؟ پس چرا انقدر خوشحاله؟ چون اون میخونه داره باز میشه، داره راجع به شراب انگور صحبت میکنه. جای دیگه میگه ساقی بیار باده که ماه صیام رفت، در ده قدح که موسم ناموس و نام رفت. ماه صیام یعنی ماه روزه داری. اینم در غزل دیگه ای صحبت کرده. من نمیدونم دیگه حافظ باید چی بگه. من عرض کردم خدمتتون که دیگه اگر این دوستانی که حافظ رو مصادره میکنند و اونجوری که دلشون میخواد تفسیرش میکنن، چون نمیتونن کنارش بذارن، قبلا هم عرض کردم حافظ وزنه ادبی است. اگر میتونستن حافظ رو حذف بکنن کلا از فرهنگ اجتماعی ما، تا حالا کرده بودن. اما حافظ وزنه ادبی است و واقعا یکی از وزنه‌های سنگین ادبیات رو از دست میدن اگر
حذفش بکنن از کتب درسی و از فرهنگ اجتماعی ما. بنابراین میان تحریفش میکنن، اونجوری تحلیلش میکنن که دلشون میخواد. خیر اینطور نیست. عرض کردم توی این غزل داره میگه اون باده رو ساقی بیار، ساقی بیار باده که ماه سیام رفت، شرابو بردار بیار ماه رمضان رفت، درده قدح که موسم ناموس و نام رفت. این قدح به این پیاله شراب رو بردار بیار که اون فصل و اون ماه رمضانی که تمام این زاهدان و صوفیان و این ریاکاران ازش استفاده میکنن برای کسب ننگ و نام، برای عافیت طلبی، برای اینکه بشینن در قامت یک زاهد و عارف کلاس درسی برپا بکنن و شروع بکنن به درس و وعظ، تموم شد رفت، راحت شدیم. قدح باده رو بردار بیار. در بیت دوم میگه نوبه زهد فروشان گرانجان بگذشت، وقت رندی و طرب کردن رندان پیداست. ببینید حافظ قبلا هم عرض کردم خدمتون تخصصش این بود که غزل‌های منفصلی می‌سرود، یعنی هر کدوم از ابیاتش به موضوع خاصی اشاره داشت، اما غزل رو که از دور با دقت می‌دیدید نحوه اتصال این ابیات به هم و موضوعی که داره بهش اشاره می‌کنه رو بهتر می‌فهمیدید. اما آمدانه این غزل رو کاملا متصل سروده، یعنی تمام ابیاتش مفاهیم ابیات قبلی رو تکمیل می‌کنه. اینجا هم داره میگه نوبه زهد فروشان گرانجان بگذشت. نوبه یعنی نوبت، زهد فروش هم که یعنی ریاکار. میگه نوبه زهد فروشان یعنی دوران زهد فروشان، نوبت زهد فروشان، اما ایام ماه رمضان و روزه‌داری و عملا طاعات و عباداتی که هست که زاهدان ازش استفاده میکنن، بالاخره فرصت و غنیمت میشمارن، اونها میدون پیدا میکنن توی این ماه برای اینکه ریاکاری و تزویر بکنن. و این ماه طبق همون در حقیقت تک بیتی که در بخش قبلی براتون خوندم، ماه ناموس و نام و ماه ننگ و نام هست. تو این ماه اتفاقا به کسب شهرت و درس و وعظ میپردازن اینا. میگه این نوبت تموم شد. گران جان هم یعنی سخت جان، یعنی عبوس، یعنی تندخو، یعنی بدخلق. نوبه زهد فروشان گران جان بگذشت، یعنی ماه رمضان تموم شد، سپری شد و این دوره نوبت زهد فروشی و خودنمایی این زاهدان عبوس و تندخو هم تموم شد و گذشت. نوبتی هم بوده باشه نوبت ما رندانه، نوبت رندان باده نوش هست که توی ایام ماه رمضان نتونستن باده خواری بکنن دیگه. الان که مانعی نداره. ببین مخالفت اجتماعی هم نمیکنه، یعنی قوانین رو زیر پاش نمیگذاره. اینجا تایید میکنه که خب در ماه رمضان نمیشه خورد، نمیشه رفت به میخونه، ما هم مطیعیم. خب ما که داریم به شما احترام میذاریم عزیزم، شما هم به ما احترام بذار دیگه. نوبت شما بود، ما خاموش نشستیم، شما به تزویر ریاض بپردازی. تموم شد، الان نوبت رندانه، الان ما میخوایم باده نوشی بکنیم. جای دیگه میگه حافظ منشین بیمه و معشوق زمانی که ایام گل و یاسمن و عید سیام است. که بدون می و معشوق نشین دیگه، تموم شد دیگه. تا الان نشستی بدون می و معشوق، نشستی که قضاوت نشی چون نوبت زهد فروشان بود دیگه. الان ایام گل و یاسمن و عید سیام است دیگه. عید سیام نه عید فطر شد دیگه. این مراسم روزه‌داری و ماه رمضان تموم شده. در بیت سوم میگه چه ملامت بود آن را که چنین باده خورد، این چه عیب است بدین بیخردی این چه خطاست. ملامت که یعنی سرزنش. اینجا کسایی رو داره خطاب میکنه که عیب و ایراد بیخودی به حافظ میگیرن یا به افرادی امثال حافظ میگیرن که باده مینوشن. داره میگه چه ملامت بود آن را که چنین باده خورد. میگه کسی که اینجوری باده میخوره، انقدر با صداقت و راستی و درستی باده مینوشه، به باده خوری مشغوله، آزارش به دیگران نمیرسه، شما چرا ملامت میکنید؟ آخه مگه ما میایم تو کار شما دخالت بکنیم؟ شما که دارید تزویر میکنید، شما که ریاکاری میکنید، شما که عوام فریبی میکنید، شما که ظلم میکنید، آخه مگه ما کاری به کار شما داریم؟ خب شما چرا ما رو ملامت میکنید؟ این چه عیب است بدین بیخردی وین چه خطاست. این میگه چه عیب و ایرادیه که به ما میگیرید، به ما باده نوشان میگیرید؟ ما مگه آزارمون به خلق میرسه؟ مگه آسیبی میزنه کار ما به بقیه؟ سرم تو زندگی خودمون بادمون رو مینوشیم، دارید بیعقلی میکنید. این چه خطایی مرتکب میشید؟ این چه عیب است بدین بیخردی وین چه خطاست. قرار بود آزار حافظ به کسی نرسه، قرار بود از دنیای خودش لذت ببره، از نعمت‌هایی که خداوند براش داده لذت ببره. ببین حافظ مکتبش از این جهته که با بقیه فرق میکنه. میگه اگر خداوند یک نعمتی رو خلق کرده و در بندش هم میل رسیدن به اون نعمت رو قرار داده، دیگه
چه مانعی میمونه براش؟ شاه بخشیده وزیر نمیبخشه. خدا خلق کرده، این میل رو هم در من ایجاد کرده که از این نعمتش استفاده بکنم. او چه پیره‌ای به من کردید؟ بهر یک جای دیگه میگه بهر یک جرعه که آزار کسش در پی نیست، زحمتی میکشم از مردم نادان که مپرس. میگه به خاطر یه جرعه باده‌ای که من مینوشم که آزار کسش در پی نیست، که به کسی هم هیچ آزاری نمیرسونه، اصلا کاری به کار کسی من ندارم، زحمتی میکشم از مردم نادان که مپرس. یعنی انقدر به من آزار میرسونن، انقدر شماتت میکنن، انقدر ملامت من میکنن این مردم نادون که اصلا تصور هم نمیتونید بکنید. بیت 4 خیلی بهش توجه بفرمایید چون بیت مهمیه. از چه جهت؟ این بیت علاوه بر این که خلاصه ای از جهانبینی حافظ به زندگیشه، علاوه بر این حافظ در این بیت در قامت یک عالم دینی بر اومده و فتوا هم صادر کرده. در مقابله با فقها و متشرعین اینجا فتوا صادر کرده. خیلی هم مهمه و خیلی زیباست. میگه باده نوشی که در او روی و ریایی نبود، بهتر از زهد فروشی که در او روی و ریاست. خیلی مهمه. عرض کردم این بیت نخبگی کرده حافظ. باده نوش یعنی کسی که خب باده و شراب میخوره. باده نوشی که در اون روی و ریایی نبود یعنی کسی که باده مینوشه، شراب مینوشه ولی ریاکاری نمیکنه، پس به تبع اون عوام فریبی نمیکنه، کسی رو گول نمیزنه، درویی نمیکنه و به تبع اون پس آزار هم به کسی نمیرسونه. یه همچین آدمی که شراب میخوره ولی ریاکاری نمیکنه 100 بار بهتره. بهتر از کی؟ بهتر از زهد فروشی که در روی و ریاست. بهتر از کسیه که تظاهر میکنه. بهتر از کسیه که ریاکاری میکنه. بهتر از کسیه که زهد میفروشه، تقوا میفروشه. یعنی نشون میده چیزی رو داره، تظاهر میکنه چیزی رو داره که نداره و چقدر فاجعه که اون چیزی که تظاهر میکنه داره و نداردش تقوا باشه، زهد باشه. دیگه چه بدتر. ببینید حافظ با زاهدان اصیل هم کاری نداره ها. حافظ دموکراته. به عقیده اونها هم احترام میذاره. البته که معتقده حتی زاهد اگر زاهد اصیل هم باشه داره با امکانش در این جهان تجارت میکنه. یعنی از نعمتهای دنیا صرف نظر میکنه از نعمتهای خداوند، صرفاً به این دلیل که زهد پیشه بکنه که وقتی رفت در اون جهان رو بکنه به خدا و طلبکارانه ازش بخواد که خب دیگه من اونور زهد پیشه کردم و از همه اینا چشم‌پوشی کردم، جایگاه من بهشت دیگه بده، من میخوام برم تو بهشت. و معتقده که اونا با امکانشون در این دنیا دارن تجارت میکنن ولی با اونا کاری نداره. واقعیت اینه که با اونا کاری نداره. به دیدگاه اونا احترام میذاره چون اعتقاد داره که اونها هم باید به دیدگاهش احترام بذارن. مسئلهش زاهدان نمایشی است، کسانی که زهد فروشی میکنن. من بارها عرض کردم خدمتتون در مکتب حافظ بهترین فضیلت راستگویی و صداقت و بدترین رذیلت ریاکاری و درویی، چون معتقد ریاکاری و درویی مصریه. دقت نمیدونم کردید یا نه، یه شخصی توی پوزیشن مناسبی هست توی یک اداره، اصلا توی خانواده یا هر چی، شرایطش بهتره، شرایط اقتصادیش بهتره، اجتماعیش بهتره، تمام زیردستان اون آدم توی اون محیط کاری حتی اگر با اون مخالف هم باشن بهش که میرسن تملقشو میگن، مجیزشو میگن، سر و پایین میندازن و اطاعت مطیع مطلقن و ریاکاری میکنن دیگه، دور از چشم یارو میخوان سر بتنه یارو نباشه، ولی وقتی در کنارش هستن به خاطر اینکه ازش کسب منفعت بکنن ریاکاری میکنن و این تسری پیدا میکنه. یعنی بقیه هم که میبینن این روش داره جواب میده، این بلای ریاکاری مصری همینجوری پخش میشه بین بقیه. دیری نمیپاید که پس از چندی میبینی همه توی اون مجتمع و همه مثلا توی اون اداره به همین شکل در اومدن، همه دارن مجیز اون بالاییه رو میگن و وقتی میرن بیرون پشت سرش حرف میزنن، برای اینکه ازش کسب منفعت بکنن دیگه. و این رو بدترین و پسترین رذیلت میدونه ریاکاری رو و معتقد کسی که شراب میخوره 1000 بار 10,000 بار بهتر از کسیه که داره ریاکاری میکنه و تقوا رو میکنه تو چشم مردم در صورتی که نداردش. و یک هشدار مهم میده در قالب همین مفهوم. بیت دیگه‌ای در یکی از غزلهاش داره که همین قالب رو منتقل میکنه، اما یک تلنگر خیلی جدیه حتی به اونهایی که دیندار هستن.
حتی به اونهایی که حقیقتاً دیندار هستن و براشون مهمه و رعایت میکنن مسائل رو. تو اون بیت میگه آتش زهد و ریا خرمن دین خواهد سوخت. حافظ این خرقه پشمینه بیانداز و برو. تلنگر میزنه بهش، میگه حتی اگر دیندار اصیل هم هستید، ریاکاری خرمن دینتون رو به آتیش میده. بیت پنجم بیتیه که تصدیق میکنه خدای حافظ با خدای بقیه فرق میکنه. با خدای متشرعین و مذهبیون و متعصبین و زاهدان و صوفیان فرق میکنه و مکتب حافظ هم با مکتب بقیهشون فرق میکنه. در مکتب حافظ فقط او از ریاکاری بدوره و از آزار رسوندن به افراد و لذت میبره از نعمتهایی که خداوند براش قرار داده و میل داره بهشون، چون معتقد خدا خلقشون کرده که من لذت ببرم و درویی نمیکنه. میگه ما نرندان ریاییم و حریفان نفاق، آن که او عالم سر است بدین حال گواست. راجع به خدا داره حرف میزنه. بله او موحده. بارها عرض کردم حافظ تخلصش حافظ هست به این دلیل که حافظ قرآن بوده، اما این دلیل نمیشه که او خودش رو اسیر و در بند یک مکتب خاص بکنه الا مکتب حافظانگی و رندی. او درگیر هنجار و ناهنجار نبوده. حافظ قرآن هست بله، به عرفان هم تسلط داشته بله، اما نه عارف هست و نه مذهبی متعصب. ولی اینها هیچ کدوم معنیش این نیست که خداوند رو نداره، خدا رو در سر نمیپرورونه، خدا رو در دلش نداره. او هم موحده و با خدا صحبت میکنه. اینه که میگم در شرابخانه و خمخانه و میخانه حافظ همه جور شرابی هست. می انگوری هست، می محبت الهی هست، می معشوق و محبت معشوقش هست. ساقی براش کسیه که شراب میاره براش سرو میکنه و نه بعضی اوقات حتی معشوقش رو در قامت ساقی میدونه که بهش شراب محبت خودش رو سرو میکنه. میگه ما نرندان ریاییم و حریفان نفاق، آن که او عالم سر است بدین حال گواست. میگه ما رندان هر گناهی هم که مرتکب بشیم ریاکاری و تزویر نمی کنیم. رندان ریاکاری نیستیم، حریفان نفاق هم نیستیم. حریف نفاق یعنی دغل‌باز، نیرنگکار، دروغ. عالم سر هم که یعنی داننده اسرار، یعنی خداوند. میگه اونی که عالم سره به این حال ما گواهه، اون شهادت میده که ما اینجوری هستیم. خدا رو میگه خدا میدونه که ما ریاکار نیستیم. ما هر گناهی هم بکنیم ریاکاری نمی کنیم. بله شراب می نوشیم ولی اگر هم گناهی باشه خدا میبخشه. شما کاسه داغ‌تر از آش نشید. خودش میدونه چیکار باید بکنه، او کریمه. جای دیگه میگه بر آستانه میخانه گر سری بینی مزن به پای که معلوم نیست نیت او. خیلی خیلی مهمه ها. وقتی میگه آن که او عالم سر است بدین حال گواست، یعنی خداوند که خودش دیگه عالم همه اسرار این حال ما رو میدونه. شما چرا ما رو قضاوت میکنید؟ این بیتی که براتون خوندم از یک غزل دیگه، بر آستانه میخانه گر سری بینی، میگه اگه تو میخانه یکی رو دیدی، هر کی که حتی فکرشو هم نمی‌کردی دیدی، مزن به پای که معلوم نیست نیت اون، لگدمالش نکن، نیتشو که نمیدونی. نه قضاوتش نکن که اومده تو شرابخانه که شراب بخوره و بدمستی بکنه و آزار برسونه به بقیه. نه، مگه نیتش رو میدونی؟ همونقدر که نیت کسی که تو مسجد وارد شده رو نمیدونی. از کجا میدونیم که اومده توی مسجد اومده عبادت بکنه یا اومده کفش بدزده؟ بیت ششم رسیدیم به بیتی که بسیار مهمه. خواهش ازتون میکنم با حواس کاملا جمع به من توجه بکنید، چون برای اولین باری که دارید یک بیت از یک غزل رو این بالا زرد و قرمز میبینید. در این بیت میگه فرض ایزد بگذاریم و به کس بد نکنیم، وانچه گویند روانیست نگوییم رواست. این همون بیتی است که متاسفانه با شیطنت متعصبین در نسخه های جدید تغییر کرده. چرا؟ چون گذاردن دو مدل املا داره. یکی با رزه که اونجا قرمز نوشتن براتون، یکی با دالزال که سبز نوشتن براتون و درست اون سبز است. در نسخه های قدیمی دیوان حافظ همشون رو اگر نگاه بکنید، نسخه قدیمی اگر داشته باشید متوجه این موضوع میشه که با دالزال نوشته شده، اما در نسخه های جدید میبینن نمیتونن کاریش بکنن، اون دالزال رو میکنن رزه. چرا؟ چون دو تا معنی کاملا متضاد میده. فرض ایزد بگذاریم با رزه یعنی امر خداوند رو روی سر میذاریم و قبول میکنیم،
با دالزال فرض ایزد بگذاریم یعنی فرض ایزد و امر خداوند رو فرو میگذاریم، کنار میگذاریم. و در اون مایه این غزل به وضوح داره به شما میگه، از اول غزل داره میگه ماه رمضان تموم شد، بالاخره این ماه روزه‌داری سر اومدیم، میخونه ها باز شد، شاد و شادان، دلها برخواست بریم، میها رسیده، باید این می رو میباید خواست، باید بریم و به می نوشی بپردازیم. خب دیگه نوبت زهد فروشان هم گذشت دیگه، تموم شد، اونا کارشونو کردن، یه ما تحمل کردیم، حالا دیگه نوبت ماست دیگه. در اون مایه غزل مشخصه. بنابراین بگذاریم با دالزال بوده اینجا و درست هست، یعنی حکم خداوند رو در زمینه شراب کنار میذاریم، بهش توجهی نمی کنیم، اما در عوضش به کسی بد نمی کنیم. فرض ایزد بگذاریم و به کس بد نکنیم. و آنچه گویند روانیست ما نگوییم رواست. اون گویند داره با کی صحبت میکنه؟ با خداوند صحبت نمیکنه ها، داره با مردم جامعه صحبت میکنه. میگه اون چیزی که همه مردم میگن روانیست، ازش ناراحت میشن، والا ما هم نمیگیم رواست. چیزی که همه رو ناراحت میکنه ما هم نمیکنیم، ما هم اطاعت میکنیم، ما مشکلی نداریم. چرا حالا این فرض رو داره؟ این فرض ایزد بگذاریم یعنی حکم الهی رو کنار میذاریم در این زمینه، چون شراب رو در دین اسلام خداوند حرام دونسته. در صورتی که حافظ معتقد خیر، از این خبرها نیست. این متشرعین و مذهبیون صرف مطلق و متعصبین هستند که دارن این رو به خورد ما میدن. بقیه دین ها مگه دین خدا نبوده؟ مگه زرتشت دین خدا نبوده؟ مگه مسیحیت دین خدا نبوده؟ و چرا تو اونا یا حتی برخی از مذاهب اهل سنت هم شراب رو حرام نمیدونن؟ برای همین میگه نه خیر، این متشرعین و متعصبین مذهبی هستن که دارن اینجوری به ما میگن، ولی خداوند انقدر راجع به شرابخوری سختگیری نکرده. این معتقده که اگر هم گناهی داشته باشه خدا اونقدر سختگیری نمیکنه، اونقدری که بعداً پس فردا در اون دنیا به زاهدان و ریاکاران و ظاهر نمایان سختگیری میکنه، به اینایی که الان کاسه داغ‌تر از آش شدن سختگیری میکنه، به ما که نشستیم با صداقت شراب میخوریم به ما کاری نداره. جای دیگه میگه هاتفی از گوشه میخانه دوش، گفت ببخشند گناه می بنوش. خدا بخشنده است، اینو با این کاری نداره، ما کاری به کاری کسی نداریم. تو بقیه مذاهبش هم آزاده، حالا ما هم خوردیم ازش، صادقیم، صداقت داریم، کسی رو اذیت نمیکنه. و اون معتقده که رحمت خداوند انتها نداره، حد یقف نداره، حالا اگه این اتفاق هم افتاد چشم پوشی میکنه. برای همین بی پروا میگه حکم خدا رو کنار میذاره. جای دیگه هم گفتم شراب و خرقه نه آیین مذهب است، گفت این عمل به مذهب پیر مغان کنه. جای دیگه هم گفتم این آیین مذهبی نیست، اینا اشتباه میکنن. و این گویند که دارم میگم برمیگرده به بقیه، به مردم و به متشرعین نیست. به این دلیل که اولا این گویند، آنچه گویند روا نیست نگوییم رواست، جمع بسته. بنابراین داره راجع به مردم صحبت میکنه، راجع به عرف مردم صحبت میکنه. میگه ما به کسی بد نمیکنیم. اون چیزی که همه معتقدن روا نیست ما هم نمیگیم رواست، ما هم مثل مردم عمل میکنیم. ولی فرض ایزد در زمینه شراب رو ما کنار میذاریم. ببین جای دیگه اتفاقا یکی دو ساعت پیش یکی از همراهان کانال که مطمئنم الان هم داره من رو میبینه و قطعاً کامنتش رو زیر پست خواهید دید، آقای یزدانی عزیز یک بیتی از حافظ برای من فرستاد که من چند وقت پیش خودم جایی خونده بودمش و محو شده بودم درش، که اونجا هم این تقابل رو به رخ میکشه. دیگه رشته تسبیح اگر بکس است معذورم بدار، دست من در دامن ساقی سیمین ساق بود. اتفاقا مترادف شد با اینکه این رو هم براتون بگم. بیت به این معناست که رشته تسبیح یعنی نخ تسبیح برای ذکر گفتن دیگه، برای عبادت کردن. اگه دقت بکنید زاهدان و صوفیان دائما دستشون تسبیح هست و خب این خیلی قشنگ نیست. مثلا شما نشستی دور یک سری آدمی که زاهد و صوفی هستن، یهو این تسبیح پاره بشه و دونه‌هاش بریزه. دیگه تو بهترین حالت ممکن دیگه ما میگیم بدیوم بدشگونه و خب چیز جالبی نیست. یه رشته تسبیح اگر بکس است معذورم بدار، اگه پاره شد این دونه ها ریخت معذورم ببخشید، شد یه لحظه شد دیگه. و بعد دلیلی میاره که به آتش میکشه غزل رو و فوق‌العاده است. میگه دست من در دامن ساقی سیمین ساق بود. ما یه
ضرب المثل داریم میگیم طرف عذر بدتر از گناه میاره، یعنی یه گناهی میکنه بعد میخواد دلیل براش بیاره، یه دلیلی میاره که 100 برابر از اون گناه خرابتر اوضاعش. اینم همینه، داره میگه این ببخشید دیگه شد دیگه، اینجوری شد، دست من در دامن ساقی سیمین ساق بود. میگه من دستم به دست ساقی سیمین ساق، هم یعنی این ساق درخشانی داره، دست درخشان و دست بلورینی داره. میگه دستم درگیر ساقی بود، میخواستم شراب بگیرم، حواسم به ساقی بود، این اینجوری شد، کشیده شد، پاره شد. این داره تقابل رو نشون میده. همون قدری که میدونه این عمل ناجوریه و شنیعه و احتمالاً بدیومنه و قضاوت میشه، در همون حال هم نشون میده بهشون که برای من مهم نیست هیچ کدومتون چی میگید، برای من قضاوت هیچ کدومتون مهم نیست. چرا؟ این پاره شد چون دست من در دامن ساقی سیمین ساق بود. و نخبگی میکنه و پرمهارت این غزل رو سروده، این بیتش رو مخصوصا، چون مصوت سین رو زیاد میشنوید، سه رو زیاد میشنوید و وقتی که این بیت رو میخونید انگار یکی داره به شما میگه ایس رشته تسبیح اگر بکس است معذورم بدار، دست من در دامن ساقی سیمین ساق بود. یعنی اگه اینجوری شد چیزی نگید، حواسم به ساقی بود. یعنی اگر ساقی برای من شراب بیاره، اون شراب چون من رو به صداقت و راستی میرسونه، حتی تسبیحم ممکنم پاره بکنم، تسبیحم از دست من پاره بشه و دونه‌هاش بریزه زمین و عین خیالم نباشه، سرم رو هم بالا بگیرم بگم به خاطر ساقی این تسبیح پاره شد. میرسیم به بیت 7. یعنی اگر فرض بکنیم 5 بیت اول سوء تفاهم بوده اصلا و بیت 6 رو هم که این دوستان در نسخه های جدید عوضش کردن و به اون شکلی که براتون نوشته بودم نوشتن، این بیت 7 تیر خلاص بر پیکر همه این متعصبین هست. چون من دیگه نمیدونم حافظ چه شکلی باید صحبت بکنه. من معتقدم اگر حافظ همین الان از گور بلند شه، یک جام شراب بگیره دستش و قلوب این رو بنوشه و بره بالا، باز بقیه میان این متعصبین بهش میگن نه تو حالیت نیست، تو زاهدی، صوفی، الان هم اگه این کارو کردی داری مزاح و شوخی میکنی با ما، حتما پشت این یه ایهامی هست، این چیزی که تو خوردی شراب نبود. میگه چه شود گر من و تو چند قدح باده خوریم، باده از خون رزان است نه از خون شماست. رز یعنی انگور. راجع به رز و دختر رز تو غزلهای قبلی صحبت کردم. دختر رز یعنی شراب. رز رو میفشرند و این خونش که قرمز رنگ هم هست، شراب قرمز رنگ سرخه و به خون تشبیهش کرده. میگه این خون رزان یعنی شراب و باده که از انگور فشرده میشه و گرفته میشه. داره به منتقدین و به زاهدان میگه این رو که شرابخوار رو منع میکنن. میگه چه شود گر من و تو چند قدح باده خوریم؟ چی میشه اگه من و تو 2-3 تا پیاله شراب بخوریم؟ چه اتفاقی میفته؟ باده از خون رزان است نه از خون شماست. میگه خون شما رو که من نکردم تو شیشه دارم میخورم. این خون حاصل فشرده شدن انگوری که این رنگیه. مگه خون شما رو ریختم تو شیشه بخورم؟ تو واقعا خون شما که نجسه، اون حرامه. باده از خون رزان است. دیگه چه شکلی باید بگه داره راجع به شراب انگوری صحبت میکنه؟ من واقعا به جوش میام وقتی تعابیر عجیب و غریب از این غزل ها میخونم. یعنی واقعا خشم وجودم رو فرا میگیره. با چه زبانی باید بگه؟ داره میگه این باده از خون رزه، این خون انگوره، خون شما نیست. من که ریاکاری نمی کنم، آزارم هم که به کسی نمیرسه. این نشون میده که در این رابطه حافظ مخالف فرامین شریعت و دینه. این معنیش نیست که حافظ دیندار نیستا. عرض کردم چون در بعض دیگری از ادیان، خب بالاخره اون ادیان هم ادیان الهی هستن یا نه، اونا رو هم خدا صادر کرده یا نه. برای اون دسته از متدینین عرض میکنم خدمتتون. و بقیه ادیان رو هم که پیامبرش رو خدا فرستاده، مسیح رو خدا فرستاده، زرتشت رو خدا فرستاده. این معنیش این نیست که حافظ کلا شریعت رو کنار میذاره. حافظ هم خلاف دین عمل نمیکنه، اما معتقده در این زمین متشرعین دارن غلو و مبالغه میکنن و اینقدری که اونها به شراب تکیه دارن که شراب حرامه، نه اون اینطور نمیبینه و در این زمینه این بخش از شریعت رو کنار میذاره. عرض کردم حافظ پس از خوانش قرآن، پس از حفظ کردن قرآن، پس از تحقیق و تفحص در همه ادیان و تفلسف ها به این نتایج رسیده ها و مکتب رندی خودش رو بنا کرده.
برای خودش. اونم تبلیغ نمیکنه برای کسی. نمیگه شما هم بیاید رند باشید. میگه من اینجوریم، من نمیخوام مثل شما باشم. شما میخواید خودتون باشید، هر جوری میخواید باشید. به من کار نداشته باشید. منم کاری به کار شما ندارم. بنابراین این معنیش این نیست که حافظ متدین نبوده. معتقده که این بخش از شریعت درست نیست. منطقی نیست و متشرعین دارن این کار رو میکنن. و به خاطر این کار رو میکنن که به اصل ماجرا دست پیدا نکردن. اصل این مذهب، اصل اصولی و اساسی خداوند عشق ورزیدن هست. مکتب حافظ هم عشق و محبت و عشق ورزیدنه. آزار به کسی نمیرسونه، ریاکاری نمیکنه، به همه چیز و همه کس هم عشق میورزه. خدا هم یکیش. و اتفاقا معتقده که این قابلیت رو خدا به او داده. جای دیگه میگه جنگ 72 ملت همه را عذر بنه، چون ندیدند حقیقت راه افسانه زدند. این 72 قومی که با مذاهب مختلف همه دنبال رسیدن به یک هدف هستن، دارن افسانه پردازی میکنن، دارن خرافه پردازی میکنن. نگاه بکنید به جامعه‌مون. معتقده که این مذاهب خرافه است، اینا راه افسانه زدن برای اینکه به حقیقت دست پیدا نکردن. نه، حقیقت همین چیزی که من میگم، من حافظ میگم. به کسی ظلم نکنید، آزار به کسی نرسونید، ریاکاری هم نکنید، به همه هم عشق بورزید. آیا از این قاعده، از این 4 تا چیز ساده‌ای که من حافظ برای شما تبیین کردم، آیا گناهی در میاد یا نه؟ اگه در میاد که بیاد به من بگی چه گناهی ممکنه از این در بیاد. به کسی آزار نرسونم، ریاکاری نکنم، ظلم به کسی نکنم، دروغ به کسی نگم، همه هم دوست داشته باشم. چه گناهی از این در میاد؟ و بیت 8 که نشون میده حافظ اتفاقا موحد بوده، اتفاقا خدا رو در دل داشته، اتفاقا دیندار بوده و چقدر هم خداش مهربون بوده. میگه این چه عیب است که از آن عیب خلل خواهد بود، ور بود نیست چه شد؟ مردم بی عیب کجاست؟ اینو در ادامه بیت قبلی میگه. تو بیت قبلی داشت میگفت چه شود گر من و تو چند قدح باده خوریم. اون چه عیبی داره؟ چه اتفاقی میفته ما چند تا قدح، چند تا پیاله باده بخوریم؟ اینجا هم داره همینو میگه. میگه این چه عیبیه؟ چه ایراد بی خود بی جهتی از من دارید میگیرید؟ حالا باده دارم میخورم، چه مشکلی پیش میاد؟ که از آن عیب خلل خواهد بود. میگه این شرابخواری رو که عیب میدونید، چرا اصلا معتقدید که از این خللی ایجاد میشه، اختلالی ایجاد میشه، تباهی به بار میاد، فساد به بار میاد؟ چرا این رو میگه؟ به خاطر اینکه متشرعین و مذهبیون احادیث و روایت دارن در این زمینه که خب شراب ام الخبائثه، ام الفساده، مادر همه فساد هاست شرابخواری. چطوری میگه چرا این چه عیب بی خود بی جهتی دارید به من میگیرید؟ این کار خدا نیست، این حرف خدا نیست، این حرف متشرعینه که شما دارید میزنید، دارید غلو میکنید، دارید بزرگش میکنید، دارید مبالغه میکنید. همچین چیزی نیستش که. جای دیگه میگه برو معالجه خود کنه نصیحت گو، شراب و شاهد شیرین که را زیانی داد. میگه اونی که داری منو نصیحت میکنی این نخور، هی به من میگی نه این عیبه، این خلل ایجاد میکنه، این فساد و تباهی میاره. آخه شراب و شاهد شیرین، شراب و معشوق شیرین و زیبای من به کی زیانی میرسونه؟ شراب و شاهد شیرین که را زیانی داد. و در مصرع دوم هم باز دوباره یه تیر خلاص دیگه میزنه. میگه اصلا من این همه غزل رو گفتم که آقا عیبی نداره، شما چرا پیله میکنید به من؟ فساد و تباهی نداره، اختلال ایجاد نمیکنه، اصلا باشه میکنه، اصلا اونی که شما میگید درست، ور بود نیست چه شد؟ مردم بی عیب کجاست؟ اینجا نشون میده چقدر خداش مهربونه. میگه اصلا فرض رو هم بر این میگیریم که باش، ام الخبائث اصلا بده، همینی که شما میگید، اصلا عیبه، فساد میخیزد ازش، چه مشکلی داره؟ مگه آدم بدون عیب شما سراغ دارید؟ اینم عیب من، خب اینم من بپذیرید دیگه. شما کاسه داغ‌تر از آش جلوی خدا؟ اگه اون خدایی که من دارم، اون خدایی که من باهاش میرم جلو، اون خدایی که من بهش متوسلم و بخشنده است و رحیمه، خودش میدونه چیکار باید بکنه، خودش میبخشه. شما کاسه داغ‌تر از آش نشید. در با منطق اونا باشون صحبت میکنه. مگه میگه نمیگید شما خدا رحیمه، خدا مهربونه؟ خب بالاخره هر کسی یه عیبی داره دیگه. مگه نمیگید باید از عیب بقیه چشم پوشی کرد؟ مگه وقتی میاد ظاهر نمایی میکنید، ظاهر فریبی میکنید و ریاکاری میکنید، نمیشینید بر سر منبر در مجلس درس و وعظ و میگید باید از عیب بقیه چشم پوشی کرد و به زبون نیاورد و به رو نیاورد؟ باش، اینی که شما میگید درست، عیب منم اینه، منو به خیال شید.
جای دیگه میگه زاهد شراب کوثر و حافظ پیاله خواست، تا در میانه خواسته کردگار چیست. میگه زاهد شراب کوثر میخواد، شراب محبت الهی میخواد، حافظ پیاله میخواد، حافظ پیاله شراب میخواد، تا در میانه خواسته کردگار چیست. شما کاسه داغ‌تر از آش نشید، تو اون شرابو بنوش، منم پیاله مینوشم. در این میانه خواسته کردگار خودش میدونه چی کار بکنه، شما نمیخواد جای خداوند قضاوت بکنی. خب ممنونم از این که این پست رو هم تا انتها همراه من بودید. ببخشید من اینقدر با جوش و خروش صحبت کردم، به خاطر اینکه غزل استثنایی بود از یک سمت، و از سمت دیگه واقعا ناراحت میشم که سعی میکنن حافظ رو مصادره بکنن. ببینید من درک میکنم اون دست از مذهبیون و متعصبین رو، حتی البته بهشون این رو هم عرض میکنم که مولانا میگه سختگیری و تعصب خامی است، تا جنینی کار خوناشامی است. تا زمانی که جنین در رحم مادرش هست و جاش گرم و نرمه و غذاش فراهمه، با اینکه داره خون میخوره و در خون میغلطه، دلش نمیخواد بیاد بیرون و وقتی میاد بیرون داره گریه میکنه. داره میگه کسی که سختگیره و متعصبه عین همون جنین در شکم مادره. شما هر چقدر از بیرون شکم مادر تقاضا بکنی ازش که عزیزم این بیرون یک دنیا با کلی نعمت هست، با کلی زیبایی هست که میتونی بیای از همش لذت ببری، میگه نه من جام همینجا خوبه، منو بیخیال شو. سختگیری و تعصب هم همینه. اگر شما نخواید چشمتون رو به اندیشه های متفاوت باز بکنید، این بچه‌ای میمونه که در جنین خودش رو حبس کرده. بنابراین به جوش میام و به غلیان میام، به خاطر اینکه دلم میخواد اون دسته از حتی متدینین هم اگر حافظ رو میخونن واقعا از حرف حافظ لذت ببرن. موحد بوده، او هم دیندار بوده، او هم خدا داشته، تعبیرش از مذهب و شریعت چیز دیگری بوده و حرفش حرف بوده که بعد از چند سده مونده. اگر این بزرگان، من بارها این رو گفتم، اگر این بزرگان کلامشون نفوذ نداشت و متنفذ نبود، چند سده بعد از خودشون الان صحبتی ازشون نمی کردیم. کما اینکه از خیلی از وقایع تاریخی چند سده یا 1000 پیش ما ممکنه صحبتی نکنیم در امور روزمره‌مون، ولی هممون از در خونه میایم تو، یه نگاه به تاقچه خونه هم بکنیم، دیوان حافظ اونجا میبینیم. برای اینکه این حرف پشتش فلسفه بوده، برای اینکه این حرف پشتش واقعا حرف بوده، فقط کافیه یه مقداری عمیق بهش نگاه کنید. اگر دارید من رو از یوتیوب میبینید و هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفاً همین الان کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو بزنید که از بقیه پست‌ها جا نمونید. و یا اگر قصد حمایتی بیش از این داشتید، خوشحالم می‌کنید اگه از دکمه جوین استفاده بکنید که هم مزایایی برای شما داره و هم برای ما. اینستاگرام همینطور حتما فالوش بکنید، پست‌های جذابی اونجا براتون در نظر گرفتیم و بقیه شبکه‌های اجتماعی من که همیشه در دسترستون هستن، لینک همش رو بچه‌ها این گوشه براتون قرار میدن که اگر می‌خواستید بهش دسترسی پیدا بکنید در دیسکریپشن فاصلتون با دسترسی به این شبکه‌های اجتماعی فقط یک کلیک باشه، چون لینک همش رو می‌بینید اون پایین. و اگر قصد همکاری با مجموعه پرژن پوئتری دارید، اگر داخل ایران هستید از لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید از لینک پیپل مجموعه پرژن پوئتری استفاده بکنید، همیاریتون رو به ما برسونید. من تلاشم اینه که با توجه به همیاری که شما میکنید که بعداً یه لیست از افرادی که همیاری کردن حتما براتون خواهم خوند، اسم خواهم آورد، امکانات مجموعه رو بیشتر بکنم. کما اینکه خیلی امکاناتمون دستخوش تغییر شده و همینطور کیفیت صدا در پست‌های بعدی و تصویر رو یه ارتقای قابل ملاحظه‌ای خواهم داد و متوجهش خواهید شد که همش به لطف شماست. امیدوارم توی پست‌های بعدی هم ببینمتون. جای نرید، پست‌های خوب تو راهه. به سلامت.